مثال با هم مرور میکنیم. مثال اگر آ ماتریسی چی باشد؟ پاد متقارن با مرتبه فرد باشد، آنگاه ثابت کنید آ چیه؟ تکی. حل اون چجوریه؟ آ مگه پاد متقارن نیست؟ آ پاد متقارنه. پس ترانسپوزش با منهای آ برابر. پس دترمینان دت آ ترانسپوز میشه چی بچه‌ها؟ دت منهای آ. از خاصیت استفاده میکنید. میشه منفی 1 به توان دت آ. از این ور میریم. دت آ ترانسپوز میشه چی؟ دت آ. اینو با هم میاریم کنار هم. چی میشه؟ دت آ مساوی منهای 1 به توان دت آ. گفته این چیه؟ فرده. چون این فرد بوده پس این میشه چی؟ منهای 1. پس قبول داریم دت آ مساوی منهای دت آ میشه. این منهای نتیجه 2 تا دت آ صفره. پس دت آ صفر، یعنی آ تکینه. درسته؟ مثال اینجوری تمرین